شما رامن استاد ساتیم الغزاده فردوسی را خوانده و قسمتی از قسمتی فردوسی و شاهنامه رو خبر دارید، اما من میخوام یک نکته را باز تاکید کنم. نکته ای که ما در سری وقت به قدر شاعران میرسیم، نه فقط در عصر ده بلکه حاضر. وقتی که فردوسی شاهنامه را دراتون باشه، در اول شاهنامه در ستایش سلطان محمود بسیار ستایش خوب دارد. فردوسی میگه چه کودک لب از شیر مادر بشوست و گهواره محمود گوید نخوست. حالی میبینیم بعد چی میگه. بعدی که شاهنامه خبر دارید، من تفسیراتش حکایت نمیکنم، البته با دسیسه بازی های یک شاعر دیگر عنصری که از جانب سلطان محمود خوش استقبال نشد و فردوسی در کوچه های غزنین گفت که به غزنین مرا بس که خود شد جگر ز بیداد آن شاهی بیداد کرد. این به مقابل آن بیتی که حال خواندم که به گهواره محمود گوید نخوست. و یک وقت بعد از آن که فردوسی غزنین را ترک کرد و توس رفت، یک وقت سلطان محمود به هندوستان شباخون زد و در شهر ملتان و قصد گرفتن یک قلعه شد. از دور دید که قلعه بسیار قلعه زیباست، دلش نشد رحمش آمد که خراب کند و نوکرانش فرمود که گو صاحب قلعه بیاد که من اگر خودش تسلیم نشد من این قلعه را افگار میکنم، خراب میکنم. نوکرش رفت از جانب قلعه‌بان یا صاحب قلعه جواب آورد که گفته است اگر نه به کام من آید جواب، من و گرز و میدان افراسیاب. سلطان محمود بسیار حیران میشد و میگه در این بیت آیت جوانمردی هست، این قلعه‌بان چی کس است و این شعر از کیست؟ میگه این شعری فردوسی است از شاهنامه. سلطان محمود دست ندامت بر سر میزند، پشیمان میشد و امر میکند که به توس به فردوسی کاروان انعام ها و سیله ها بفرستد. وقتی کاروان انعام و سیله های سلطان محمود از دروازه رودبار و توس وارد میشد، تابوت فردوسی را از دروازه رزان بیرون میآورد. این قسمت بر رودکم بسیار به قسمت رودکم شباهت دارد. یادتان باشد در عصر ده از شاعران همعصر رودکی یک شاعر حسود بوده و ناتوانبین بوده با نام ابوزراعه که به دولت و حشمت رودکی حاصل برده گفته است که اگر به دولت بر رودکی نه همسانم، عجب نکن از رودکی سخن نکم دانم. اگر به کوره چشم و بیافت گیتی را، زی بحر گیتی من کور بوده نتوانم. هزار از آن کو بیافت از عطای ملوک، اگر به من دهی سخن آید هزار چندانم. و من از این لحظه های قسمت های دو شاعر بزرگ یک شعر ساختم، یادتان باشد اگر بعد از 1000 سال نام داره. برای چی بعد از 1000 سال من نام گفتم؟ شما ای خودبهایان مغنبیر، شما سوداگران شیر و آهن، شما ای ناتوان بینان کژدی، شما حناتهای علم و فرهنگ، شما واماندگان راه ایجاد، همه گندم نمای جب فروشی، چنان در حرف بافی گشته استاد که حرف کهنه را چون نو فروشی. زمین بر از سر جهل مرکب مثل خود را همه طلا شماری، همه خاکستر خاموش خود را میان داش چون آتش گذاری. همه آن تهمت و بهتان و کینه، همه آن عیبجویی تان ز کوری است. دلیری شما از ترس جان است، جسوری شما بد از حسوری است. شما در خانه خود مرد میدان، شما در مجلس می حق پرستید، ولی گاهی که بر میدان برایی حقیر و عاجز و ترسوی و پستید. اگر شاعر بود آینه دور، شما آینه صد پاره هستید. اگر شاعر بود سرباز ملت، شما بیکاره و بیچاره هستید. اگر شاعر بود چشم زمانه، شما کوری
کوری بی عصایی. اگر شاعر بود فرزند ملت، شما یا نارسا یا ناسزایی. شما از نیم نان و نیم جان خیش میترسید. شما از زندگی و از حقیقت بیش میترسید. شما نه قابل رزمید، شما نه لایق بزمید. شما سودایی شعری قه قه قه، شما سوداگر نظمید.